سلام به برابکس یوتیوب پوریا صادقی. امروز اومدم باهاتون صحبت کنم در رابطه با یه استوری من توی اینستاگرام گذاشتم در رابطه با اینکه الان بهترین موقعیت طلاییه توی دنیا برای سرمایه گذاری. این الان اون تایمیه که الان منتظرش بوده، بین 3 تا 6 ماه آینده. خیلی از من پرسیدن که منظورت از این استوری چیه. حالا توی این ویدیو میخوام باهاتون صحبت بکنم که چرا من میگم که الان بهترین زمان برای سرمایه گذاری هستش توی هر مارکتی و یه سری چیزایی که از چند سال گذشته اتفاق افتاده رو بهتون توضیح میدم که دلیلشون هم خودتون متوجه بشین و ببینید با من هم عقیده یا نه. واسه همین تو این ویدیو با من باشین، تیکه به تیکه این ویدیو مهمه که قشنگ متوجه بشین این داستان از کجا شروع شده و چرا من فکر میکنم الان بهترین زمان برای سرمایه گذاری و چه مدل سرمایه گذاری‌های الان خوبه و پولتون رو کجا بذارین، حتی با کمترین مقدار یا بیشترین مقدار. ببینید اگه یادتون باشه قبل سال 2020 این چیزایی که من دارم توضیح میدم، ببینید من در رابطه با کانادا صحبت میکنم ولی آمریکا و کانادا تقریبا عین هم هستش، اروپا هم تقریبا مثل کاناداه، ولی از لحاظ جهانی هم اگه بخوای فکر بکنی، حتی اگه تو ایران هم هستی که میخوای سرمایه گذاری بکنی، این تو ایران هم کار میکنه، بخاطر اینکه ایران هم یه جورایی وصل اقتصادش به غرب یا به اروپا و حالا به توضیح میدم که چه جوری میتونه واسط کار بکنه. من الان از کانادا توضیح میدم تا اینکه برسیم به اینکه اصلا ببینید کلا چه جوری همه اینا به هم دیگه وصلن، ولی باید کلش رو متوجه بشی تا اینکه قشنگ ذهنت باز بشه در رابطه با این قضیه. ببین اگه یاد باشه تا قبل سال 2020 مارکت ریل استیت، سرمایه گذاری، استاکا، اینا همه چی خیلی خوب بودش تا قبل از ماه فوریه مارچ 2020. چه اتفاقی افتاد؟ اون موقع کووید یه اتفاق افتاد. ویروس کووید وقتی که اومدش، کووید 19، خیلیا شروع کردن ترسیدن از مارکت و خیلیا شروع کردن فروختن چیزایی که داشتن. واسه همین برای مدت 1-2 ماه 3 ماه خیلی مارکت یهو اینجوری ریخت پایین. اگه الان برید نگاه کنید استاکا رو، دو جونز رو نگاه کنید، این استاکای بزرگ ETF های خیلی بزرگی که هستن نگاه کنید، همشون اینطوری ریختن. بیت کوین و اینا همه چی یهو ریختن. ریل استیت مارکت یهو ریختش. من خودم یادمه توی زمان کووید، توی ماه دومی که کووید اتفاق افتاد، یه دونه زمین توی نورت ونکوور خریدم از یه کسی که مثلا 3 تا شریک با هم دیگه بودن و یکی از شریکا خیلی ترسیده بود، فکر می‌کرد دنیا دیگه میخواد تموم بشه. واسه همین اون زمینش فروخت. من تقریبا حدود $300,000 پایینتر از قیمتی که مارکت بودش ازش خریدم و حالا بهتون میگم که بعد اون زمینه چه اتفاقی براش افتاد. پس یعنی چی شد؟ اگه کسی اومدش اقتصاد متوجه میشد، میدید که بابا یه وقتی که یه چیزایی مثل پندمیک اتفاق میفته، بهترین زمان برای خریده. یعنی اگر تو یه حدی بدونی که پندمیکه، چه مدل پندمیکیه، و اینکه یه سری به اینا میگن کرایسیس دیگه توی دنیا اتفاق میفته، مثلا میتونه جنگ باشه، مثلا میتونه همین پندمیک یا کووید باشه، میتونه سونامی باشه، میشه یه سری اتفاق اینطوری که بیفته توی یه کشوری، یا اینکه جهانی باشه، مثلا پندمیک چیز جهانیه، یا اینکه مثلا اگر اقتصاد کل دنیا بره توی رکود، چیز جهانیه که الان مثلا یه همچین چیزی رو ما داریم تقریبا میبینیم. خب پس سال 2020 وقتی که مارکت یهو شروع کرد ریختن پایین، بهترین زمان برای خرید بود. اون کسایی که از این مارکت ترسیدن و میگفتن زمان خوبی نیستش و فکر می‌کردن دنیا داره تموم میشه، همه اشتباه کردن و اون کسایی که از اون ترسشون غلبه کردن و مارکت رو میشناختن و لحاظ اقتصادی فهمشو داشتن که به قراره به کدوم سمت بره، شروع کردن خرید کردن. حالا این خریده هم میتونست توی ریل استیت باشه، ملک و املاک باشه چون قیمتاش خیلی ریخته بود، هم میتونست توی آفیس بیلدینگ باشه، ساختمان‌های تجاری باشه، به خاطر اینکه اونا هم خیلی هاشون فکر کردن که دارن برشکسته میشن، که مانی خوشبین هم همیشه تو اون زمان میگفتش که الان چیزای تجاری بخرین، به خاطر اینکه خیلی قیمتشون ریخته بود. چون ملک‌های تجاری قیمتشون با مقدار اجاره‌ای که میگیرن بیشتر موقع‌ها تعیین میشه. ساختمونا رو میگم، ساختمان‌های بزرگ تجاری اینطوریه. مثلا اگه تو 10 تا واحد آفیسی داشته باشی که به 10 تا دکتر بتونی بدی اجاره، خب بهش میگن مدیکال بیلدینگ داشته باشی، اون ساختمونه اگر 10 تاش پر باشه به تو مثلا ماهی $100,000 اجاره بده، یه ارزشی داره، ولی اگه 6 تاش پر باشه به تو ماهی $60,000 بده، یه ارزش کمتری داره. واسه همین زمانی که کووید اتفاق افتاد همه این واحدها خالی شدن، خیلی هاشون
اومد وکینسیشون یا اینکه کسایی که اجاره میکردن تعدادشون اومد پایین، واسه همین قیمتاشون همه ریخت. ولی خب این دائمی نبودش که، یعنی میدونستین کووید از بین میره. حالا بعضیا نمیدونستن کووید از بین میره، ولی من روز اول میدونستم که این چیزی نیست که قرار دنیا رو تموم بکنه که دیگه نسل انسان از بین بره. حالا شاید آدمخوار اینا به وجود بیاد دنیا رو عوض بکنه و از بین ببره، ولی کووید فکر نکردم همچین چیزی باشه. واسه همین بود که خودم رفتم سریع خریدی کردم، با اینکه اون موقع باز خودمو گذاشتم زیر فشار که بتونم اون خرید انجام بدم، ولی خرید کردم و سود خیلی خیلی زیادی هم روی اون ملک کردم. واسه همین وقتی که کووید اتفاق افتاد، اون کسایی که اسمارت بودن اومدن تو ریل استیت خرید کردن. اونایی هم که توی استاک مارکت سرمایه گذاری کردن خیلی سود کردن. یعنی استاک مارکت همشون ریختن. مثلا هواپیمایی، شرکت هواپیمایی، شرکت‌های مسافر بری، شرکت‌های مثل ایر بی ام بی که مثلا هتل‌ها، یا مثلا شرکتایی که به توریسم بستگی داشت، بخاطر اینکه همه مرزا رو بستن، کسی نمیتونست جابجا بشه، توریستی هم جابجا نمیشد. واسه همین همه این بیزنس‌ها درآمدشون اومده بود پایین‌تر و استاکاشون هم همینطوری اومده بود پایین‌تر و اون موقع بهترین زمان بود برای اینکه بتونی خرید توی استاک بکنین. یه چند ماه که گذشت، شده 3-4 ماه که گذشت، دولت چیکار کرد؟ دولت اومد گفتش که خب الان اقتصاد دنیا با کله خورده زمین، درسته؟ و اگه اقتصاد بخوره زمین، دولت داره پول از دست میده و اصلا میریم توی رکود خیلی بدی که نمیخواد دولت همچین رکود اتفاق بیفته. چیکار کرد؟ دولت اومد چند تا راهکار گذاشت جلوی مردم که بتونه پول دست مردم بیشتر بیاره. چه اتفاقی افتاده بود وقتی که کووید شده بود؟ شما نمیتونستی بری سر کار، چون بعد میموندی خونه، قرنطینه داشتی، درآمدت اومده بود پایین دیگه. چون درآمدت اومده بود پایین تر، نمیتونستی بری خرجم بکنی، پس بیرون که خرج نمی‌کردی، همه مغازه‌ها اینا هم فروششون اومده بود پایین‌تر، پس کلا پول تو دست مردم کم شده بود. دولت اومد گفتش که من میام پول میذارم دست مردم. یعنی دولت کانادا اومد گفتش که من به هر کسی میام ماهیانه یه پولی میدم. اگر تو بیای به من ثابت بکنی که کارتو از دست دادی، من میام یک مقدار از حقوقتو بهت میدم. این شده یکی از کارهایی که حالا دولت کانادا، اروپا و آمریکا اینا همه انجام دادن. خب دومیش گفتش که خب الان من از شما مالیات نمیگیرم به مدت 2 سال. شما الان پولی که میخوای بیا بدی به من به خاطر مالیات درآمد، مالیات خونه، مالیات سودی که کردی روی بیزنست، اینو به من نده، به جاش بذار تو حساب خودت، یا اینکه خرج زندگی تو داشته باشی چون کار نداری. درسته؟ این شد دومین کاری که دولت اومد کرد واسه مردم. سومین کاری که کرد، اومدش وامای خونه رو و وامایی که حالا نه خونه، وام ماشین، وام خونه، وام پول دستی، هر وامی که مردم داشتن، اومد نرخ بهرهش رو آورد پایین. نرخ بهره چند بود قبل از کووید؟ مثلا روی 4.5% تو کانادا بودش. وقتی که کووید اتفاق افتاد، نرخ بهره رو آورد پایین روی 1%. یعنی تو کلا 1% بعد سود میدادی روی پول که خیلی خیلی کم بود. اصلا این باور نکردنی بود. درسته؟ پس این اومد این کارا رو کرد دولت که بیاد اقتصاد و چرخش رو نگه داره. درسته؟ یعنی اگه این مقدار آدم اقتصاد متوجه بشه، میبینه که خب وقتی که پندمیک میشه، رکود میشه، دولت میخواد رکود نشه، واسه هم میاد یه سری چیزا به مردم میده، یه سری تخفیفا، ارفاقا به مردم میده که اقتصاد رو نگه داره. خب این چی کار میکنه به نظر شما؟ ببینید خیلی چیز ساده یا وقتی که دولت میاد به مردم کمک میکنه، مردم پول میاد دستشون زیاد، دوباره مردم شروع میکنن خرید و فروش کردن، دوباره شروع میکنن خرج کردن. چرا؟ چون تو حالا فکر کن کار نمی کنی، نشستی خونه، دولت هم داره پول میریزه تو حسابت، چی کار میکنی؟ شروع میکنی هر چی که دوست داری میخری دیگه. درسته؟ واسه همین این خریدایی که بودش، یا مثلا روی ملک، قیمت ملک اومد پایین، اون سرمایه گذاری که میدونستن قرار ملک برگره بالا، شروع کردن ملک خریدن. بعد وام بانکی شده بود بهرهش 1%. مثلا $1,000,000 که وام میگرفتی میشد ماهی $3,700-800 که بخوای پرداخت بکنی. خیلی اومده بود پایین. یعنی اجارش از وام بانک بیشتر شده بود. یعنی تو یه جایی میخریدی میدید اجاره، بیشتر پولم تو جیبت میرفت. واسه همین مارکت ریل استیت یهو فروشا خیلی رفت زیاد شد و قیمتا یهو شروع کرد بالا رفتن. یعنی مردم فکر میکردن که الان دنیا داره تموم میشه، قیمتا قراره بریزه. واسه 2-3 ماه این اتفاق افتاد، بعد یهو قیمتا شروع کرد بالا رفتن. چرا؟ چون خرید و فروش خیلی زیاد بود دیگه. واسه همین کسایی که خونه‌شون رو گذاشته بودن برای فروش کم شده بود، چون مردم نمیخواستن دوران کووید جابجا بشن، چون میخواستن خونه‌شون رو بسته بودن که کسی نیاد مثلا خونه‌شون رو ببینه، نشون نمیدادن. یا واسه همین
تعداد خونه‌هایی که اومدن توی مارکت کم شده بودن، از اون ور به خاطر اینکه سرمایه‌گذارای زیادی اومده بودن می‌خواستن خرید بکنن، هر چی میومد تو مارکت فروش میرفت، هر چی میومد 100 200 300 هزار دلار بالاتر فروش میرفت. واسه همین قیمت‌های ریال استیت یهو 20 25% برد بالا توی کانادا. خب این پس تا چند ماه بعد اینکه کووید اتفاق افتاد دولت اومد نرخ بهره رو آورد پایین. توی استاک چه اتفاقی افتاد؟ استاکا هم همینطور. استاکایی که مردم شروع کردن خرید کردن روشون یهو شروع کردن رفتن بالا. مثلا یه سری کمپانیایی بود مثل زوم که آنلاین میتینگ رو به وجود آورده بود، یعنی اونایی که میرفتن سر کار میرفتن زوم رو دانلود میکردن آنلاین میتینگ، یا زوم استاکش ترکید خیلی رفت بالا، یا مثلا نتفلیکس استاکش ترکید خیلی رفت بالا چون همیشه خونه فیلم نگاه میکردن، یا مثلا بازیای کامپیوتری سونی، این کمپانی‌ها خیلی رفت بالا، اپل خیلی رفت بالا، همه اینا یهو همه کشیدن رفتن بالا. چرا؟ چون پولم دست مردم زیاد مونده بود، یه سری میرفتن ملک می‌خریدن، یه سری می‌ذاشتن استاک می‌خریدن، چون استاکن رو به بالا بود همه داشتن استاک می‌خریدن. این چه اتفاقی به وجود آورد؟ این اتفاقی که به وجود آورد اومد توی دنیا تورم به وجود آورد. یعنی ببین تورم ملک رو بهتون الان توضیح دادم چه جوری به وجود اومد، چون کسی نبود خونه‌شو بذاره برای فروش، هر چی میومد فروش میرفت، 20% یهو قیمت رفت بالا، میشه 20% تورمی که به وجود اومد توی ملک. همه چیزای دیگه همینطور بود. ببین مثلا شما اگه یادتون باشه توی کل دنیا میگفتن دستمال کاغذی قیمتش یهو رفته بالا، الکل قیمتش رفته بالا، یا مثلا سانیتایزر قیمتش رفته بالا. این یه تورمی به وجود آورد. درسته؟ بعد از اون برم کارمندایی که مثلا توی پالایشگاه‌های نفت و بنزین و اینا کار میکردن خیلی کارمندا کم شده بودش، قیمت اونم رفته بود بالا چون پروداکشنشون تولیدشون کم شده بود. تولید که کم باشه تقاضا هنوز همون باشه قیمتا میره بالا. واسه همین این اومد یهو قیمت همه چی رو توی دنیا اوورد بالا و این خب خیلی بد بود. چرا؟ خب وقتی قیمت همه چی میره بالا مردم صداشون در میاد و نمیتونه که اینطوری باشه که مثل ایران که نیستش یه قیمت همینجوری بکشه بالا، مردم صداشون در میاد، حقوقا کفاف دیگه خرجشون رو نمیده، حالا باید بیان حقوقا رو زیاد کنن، بعد ارزش پول میریزه به خاطر اینکه همه چی که گرون میشه ارزش پول میریزه، بعد حالا دولت کلی پول چاپ کرده بود توی این مدت که مردم بره، به خاطر این باید خودش هم انقدر پول نداشت که بخواد به این همه مردم حقوق بده، حالا شروع کرد پول چاپ کردن هم انجام داد، این پولایی که چاپ کرده بود دوباره اومد دست مردم خرج میکردن، همینجوری قیمتا داشتش میرفتش بالا. واسه همین این تقریبا حدود 1 سال این روند رو به رشد خیلی بالا بود تا اینکه یهو دولت اومد، یعنی اینم دوباره اقتصاددان میدید فهمیدی که آقا این همیشه همچین چیزی نمیتونه انقدر رو سری رو به بالا باشه. بهش میگن بابل اقتصادی. یعنی بابل هستش از این یادم بچه بودیم یه سری بازیایی بود توی نی، ما میومدیم نی و آب صابون میزدیم بعد نیو میکردیم داخلش، بعد توش که فوت میکردیم یه دونه حباب میومد بالا، این حبابه میترکید. اقتصاد هم همینطوری بود. وقتی میبینی داره همینجوری قیمت میره بالا، مثل اون حبابه است که تو نی در اومده داره اینجوری بزرگ میشه میره بالا، این حبابه یهو میترکه. وقتی حبابه به ترکه یهو همه چی میریزه. درسته؟ پس دولت چیکار کرد؟ دولت اومد یهو گفتش که خب من چیکار کردم که یهو اقتصاد انقدر قوی شد؟ من اومدم مالیاتو کم کردم، من اومدم بهره بانکی رو کم کردم، من اومدم به مردم پول دادم واسه اینکه کار نمی‌کردن، حالا کنترل از دستم خارج شده، بیام اینو درستش کنم. حالا اومد برعکس این کارو کرد. یعنی اومد مالیاتا رو گفت دیگه حالا بدین، مالیاتا رو بیشتر کرد، روی سری از چیزایی که مالیات قبلا نداشتن مالیات گذاشت، مالیاتای بیشتر، مالیاتای چیزای لاکچری. مثلا من واسه این ماشین یادم ماشین تکس لاکچریش 15% بود، بعد شد 26%، بعد الان فکر کنم شده 36%. یعنی تکس رو یهو برد بالا. درسته؟ بعدش اومد گفتش که حالا میخوام بهره بانکی رو ببرم بالا. آقا اتفاقی که افتاد همه این کسایی که خرید کرده بودن شروع کردن بهره بانکیشون بالا رفتن. اونایی که نیومدن وامشون رو قفل بکنن، چون تو کانادا میتونی چند مدل وام بگیری از بانک. وامی که بیاد سودت قفل بشه دیگه بانک نمیتونه بالا ببرتش تا یه مدت 3 سال 5 سال 2 سال، یا یه سری وامای شناور که با اقتصاد نرخ بهره هم بالا پایین میشه. درسته؟ خیلیا وامای شناور گرفتن. پس دولت اومد گفتش که اولین کاری که میکنم مالیاتو میام دوباره اضافه میکنم، دومین کاری که میکنم میام اون پولایی که میدادم به مردم رو دیگه نمیدم، قطع کرد، اون حقوقایی که میداد قطع کرد. و از اون بر اومد گفتش که حالا تو دوران کووید من اصلا نیومدم از شما بپرسم ببینم کارتو واقعا از دست دادی از دست ندادی، یه کاغذم میآوردی قبول میکردم.
حالا الان من میخوام ببینم که واقعا شما کارت از دست داده یا نه. شروع کرد مردم رو اینوستیگیت کردن که حالا میاد میرفت داخل سیستمش رو میدید واقعا اونا کارشون از دست دادن یا نه. اونا که کارشون رو واقعا از دست نداده بودن، الکی گفته بودن، حالا اومد کل پولی که بهشون داده بود گفت بهم پس بدین و در کنارش هم جریمه هم براشون گذاشت. 100% پولی که بهشون داده بود جریمه گذاشت. یعنی اگه دولت به $10,000 داده بود، حالا $10,000 که باید میدید هیچی، $10,000 دیگه هم جریمه باید میدادی به دولت. پس یعنی یوهو وضعیتت به هم میریخت دیگه. بعد اومد نرخ بهره رو شروع کرد بالا بردن. نرخ بهره بانکی از 1.2% همینجوری بیایم جلو که به الان رسیده تا 3 ماه 4 ماه گذشته 5 ماه گذشته نرخ بهره رسید از 1.2 به 7.2. ببین چقدر یهو برد بالا. این سود بانکی که برد بالا اگه یادتون باشه بهتون گفتم قبل کووید بین 4.5 تا 5 بود و وقتی که کووید اتفاق 4.5 اینجاه. کووید که اتفاق افتاد اوورد رو 1.2، بعدش که اقتصاد دنیا خیلی شروع کرد تورم رو زیاد کردن، حالا برد رو 7.2، یعنی برد خیلی بالاتر از چیزی که قبل از کووید بودش. درسته؟ حالا چه اتفاقی میفته؟ اونایی که سرمایه گذاری متوجه میبینن که حالا دوباره داره همه چی برعکس میشه. چی میشه؟ اون کسایی که ملک و املاک خریده بودن حالا میرن زیر فشار تو این موقعیت. درسته؟ وقتی که اینترست اومده اینجا، پیمنت $1,000,000 که شده بود 3,800 الان شده 6,500 در ماه. دیگه اجاره ها کاور نمیکنه وامو، قسط وامو، حقوقا کاور نمیکنه قسط وامو. حالا اون کسایی که اومدن ملک خریده بودن اگه نفروختن تو این زمانی که میتونستن با سود بفروشن، حالا قیمت ها دوباره شروع کرد پایین اومدن. چرا؟ چون مردم زیادی چون نمیتونن بیان قسطشون رو بدن دوباره اومدن ملکاشون رو گذاشتن برای فروش. پس یعنی ملکای زیادی الان اومده برای فروش و خریدار کمه. چرا؟ چون کسی نمیتونه بره الان دیگه وام بگیره با این قسط بالایی که اومده، نرخ بهره بالایی که اومده. واسه همین خریدار کم، فروشنده زیاد، قیمتا شروع کرد پایین اومدن. این اتفاق توی استاک هم افتاد. استاک هم همینطور. وقتی پول دست مردم کم شده الان به خاطر اینکه وامشون رو نمیتونن بدن، خرج زندگیشون رو نمیتونن بدن، مالیاتا رو حالا باید بیان الان بدن که 2 سال هم ندادن، میان چیکار میکنن؟ میان شروع میکنن استاکایی که خریده بودن رو میفروشن، میان TFSA که خریده بودن رو میفروشن، میان RRSP. اینا همه چیزایی که میگم اسم یه سری حساباییه که میتونید توی کانادا توشون سرمایه گذاری بکنید. خب اینا رو اتفاقا دوستم یه روز بهتون یاد بدم، این حسابایی که بهتون گفتم، چون هر کدومشون یه کار خاصی میکنه و میتونی خیلی ازشون استفاده بکنی که سود ببری. خب پس چی شد؟ حالا الان مردم شروع کردن استاکاشون رو فروختن، قیمتای استاکا اومد پایین. چرا؟ چون همه میخوان بفروشن، خریدار دوباره تو استاک هم کمه مثل ملک، قیمتا پس میاد پایین. پس شرکت ها هم شروع کردن اومدن پایین‌تر. ولی الان اگه ببینی دوباره چون همه چی برگشته، از این بالا پایینی که به توی مارکت نشون دادن باید یاد بگیری و ببینی من چرا میگم الان بهترین زمان برای خریده. اگه یادتون باشه وقتی کووید اتفاق افتاد یهو مارکت دراپ کرد. الان وقتی اینترست ریت تو چند ماه گذشته به بالاترین حدش بوده، مارکت دراپ کرده رسیده به پایین و چند ماه گذشته دیگه اینترست ریت بالا نبردن، نرخ بهره رو بالا نبردن و دارن میگن که آقا ما توی ماه‌های آینده میخوایم نرخ بهره رو بیاریم پایین. پس دوباره داریم میریم تو اون قوس مارکت. درسته؟ پس یعنی کسایی که الان باهوش هستن میدونن که الان باید دوباره سرمایه گذاری کنن، چون الان کف مارکته. حالا چه توی ملک باشه، چه توی استاک باشه، چه توی هر چیزی باشه که میدونی آینده داره. بعضی از شرکت ها رو نمیگم، مثلا مثل کریپتو اینا با اینکه بالا میره اونا هم، ولی اینا پشتوانه سنگینی نداره. بعضی از شرکت هایی که میبینی پشتوانه سنگینی نداره. مثلا من تسلا رو دوست دارم، اپل رو دوست دارم، گوگل رو دوست دارم، میدونی؟ یا مثلا یه سری ETF ها رو دوست دارم که اومده صندوقایی که اومده همه اینا رو با هم دیگه کرده توی صندوق، سود کمتری میده ولی ریسک کمتری داره. ملک رو دوست دارم. چرا؟ بخاطر این ملک اونجا تو میتونی بری زلزله هم یا سونامی هم یا ساختمونت هم بریزه هنوز زمینتو داری، میدونی؟ پس یعنی پولت همش از بین نمیره، هر اتفاقی هم اگه بیفته. مثلا الان کسایی که خیلی باهوشن متوجه میشن، تا اینجای ویدیو دیده باشن متوجه میشن که آقا چقدر اگه اقتصاد متوجه باشی و بدونی که چه اتفاقی قراره بیفته میتونی با پولت پول بسازی، با مغزت پول بسازی. تو نیاز نداره بری
روزی 10 ساعت جون بکنی تا پول بسازی. خیلی راحت میتونی با مغزت پول بسازی اگه بدونی که دنیا اقتصاد داره به کدوم برمیره. و این پولی هم که میگم این نیستش که خیلی زیاد پول نیاز داشته باشی، نه، میتونی با کمترین مقدار بسازی. من امروز یه دونه استوری گذاشتم روی یوتیوب، روی اینستاگرام، اگه یادتون باشه چند وقت پیش گفته بودم تسلا بخرین. تسلا کسایی که خریدن حدود 15-16% در عرض یک ماه رفت بالا. من با $10,000 کانادایی بود $1,600 $1,700 کانادایی در عرض یک ماه در آوردم. خب اگه $100,000 می‌خریدی 16-17,000 در می‌آوردی، $10,000 می‌خریدی $1,600-700 در می‌آوردی، کمتر می‌خریدی کمتر در می‌آوردی. به اون درصد سودت باید فکر بکنی. متوجه شدی؟ واسه همین الان من فکر می‌کنم توی دنیا بهترین زمان برای خریده. حالا در کنار این چه اتفاقی افتاده؟ آقا حالا الان اومدن خیلی از این سازنده‌های بزرگ در کنار اینکه تخفیف گذاشتن رو قیمتاشون یه سری شرایطایی به وجود آوردن که این شرایطا خیلی راحت میکنه برای خرید. مثلا یه پروژه توی ونکوور هستش، حالا کسایی کل کانادا میتونن تو اینجا خرید بکنن، درسته؟ آقا این پروژه قبل از اینکه بخواد اینترست ریت ها شروع بکنه بالا بره، از شما 25% پیش پرداخت میخواست واسه خرید. یعنی چی؟ مثلا یه دونه آپارتمان $700,000 اگه میخواستی بخری، 20-25% که میخواست ازت بگیره، یعنی تقریبا $200,000 میخواست ازت بگیره، درسته؟ بین 150 تا $200,000. الان همون پروژه از تو فقط 2.5% میخواد بگیره. یعنی 2.5% $700,000، ببین 10% میشه $70,000، 5% میشه $35,000، 2.5% میشه $17,500. یعنی تو میتونی با $17,500 الان یه آپارتمانی بخری که میدونی مارکت داره برمیگره، مارکت برگره میتونی 50 60 70 $100,000 موقعی که میفروشی سود کنی. خب چرا؟ یعنی من نمیدونم بعضی الان دیگه منتظر چیه؟ منتظر اینه که یه نفر از آسمون بیاد بگه که آقا جون مادرت بیا اینو بخره، این امضا، این نوشته امضا که این قرار واسه سود بکنه. یا مثلا بعضی از استاکا، آقا وقتی میبینی یه شرکت اومده پایین قرار بره پشتوانه داره، آینده داره، میره بالا. حالا من اینو توضیح دادم به خاطر اینکه 1-2 نفر از یوتیوب اومدن با من کار کردن، خریده خیلی خوبی کردن و منم کمکشون کردم. یکیشون اصلا از ونکوور نبود، از تورنتو بود، بهش کمک کردم. یکی از ونکوور بود، بهش کمک کردم و بهتون بعداً نشون میدم که اینا چه سودایی میکنن. همین خواستم این ویدیو رو بسازم، این استوری که گذاشته بودم رو توضیح بدم. از این ویدیوها اینطوری خیلی بیشتر میسازم و اینکه بهتون میگم مثلا بعداً قراره چه اتفاقایی بیفته، مسیری که قراره اقتصاد بره کجاست، چه استاکای خوبه، چه ملکای خوبه، چه مدل زمینای خوبه، چه مدل زمینای خودم میخرم. همین تا اینجای ویدیو اگه دیدین لذت بردین اون دکمه لایک رو بزنید، به خاطر اینکه لایک کمک میکنه که این ویدیو به دوستای دیگه هم برسه و اینطوری یوتیوب نشون میده ویدیوهای من و بقیه و منم موتیویتد میشم که بیام با شما ویدیوهای بیشتری بسازم و بهتون بگم که چطوری میتونید از روند اقتصادی استفاده بکنید و پولدار بشید. اگر هم لایک نمی‌کنی بازم دمت گرم که تا اینجای ویدیو بودی. خیلی دوستت دارم. قربونت برم.